تو این بخش میخوایم آرماتور بندی و قالب بندی پله رو شروع کنیم. اول باید بیایم سراغ نقشه و یک سری اطلاعات رو از نقشه استخراج کنیم. برای اجرای پله ما یک قسمت داریم به اسم پاگرد. این پاگرد طبقه است و اینجا پاگرد نیم طبقه است و دو تا رمپ وجود داره. برای آرماتور بندیش دو تا شبکه بسته میشه، همونجوری که توی نقشه هم میبینید. یک شبکه بالا هست و یک شبکه پایین و یک سری خاموت‌ها مابین بسته میشه. الان توی این نقشه به ما گفته فی 14 هر 20 سانتی متر برای شبکه پایینی و فی 14 هر 20 سانتی متر برای خاموت‌هایی که اینجا قرار این شبکه‌ها رو نگه کنن. و در قسمت بالا هم به همین صورت فی 14 هر 20 سانتی متر. پس ما تو این پله کلا از میلگر 14 استفاده میکنیم با فاصله 20 سانتی متر، هم برای شبکه بالا و پایین هم برای خاموت‌ها. دومین چیزی که باید برداشت کنیم ضخامت پله است. اینجا بهمون گفته ضخامت رمپ پله 15 سانتی متر و ضخامت پاگرد هم 15 سانتی متره. برای آرماتور بندی پله معمولا میان ابتدا ستونها را اجرا میکنن و پله همراه با سقف اجرا میشه. البته میشه پله رو همراه با ستون هم اجرا کرد. اگه پله همراه با سقف اجرا بشه، خب این تیری که اینجا اجرا شده، یعنی تیر نیم طبقه، این تیره که اینجا تو نقشه هست، این تیره همراه با ستونها اجرا میشه. یعنی موقعی که میان دو تا ستون دو طرف باکس پله رو اجرا میکنن، اون تیر نیم طبقه همراهشون اجرا میشه و یک سری آرماتور انتظار قرار میدن. این آرماتوری که اینجا میبینید آرماتور انتظاره. گفته یک سری آرماتوره که یک سر خم شده و یک خمش رفته تو اون تیر میان طبقه و اون مقدار آرماتور انتظاری هم که باقی مونده نوشته 70 سانتی متر باید بمونه. خب این آرماتورهای انتظار باید تو هم مرحله قبلی، یعنی موقعی که داریم تیر نیم طبقه رو اجرا میکنیم، بتون ریزی میکنیم، قبلا توی کار گذاشته باشیم که حالا بتونیم آرماتور این پاگرد رو وصل کنیم به همون آرماتورهای انتظار. در قسمت بالا هم باز به همین صورته یک سری آرماتور انتظار قرار میگیره و این آرماتور انتظار میره توی سقف، توی این تیره یک سر خم میشه که ما بعدا بتونیم آرماتورهای پاگرد رو به این آرماتور انتظار متصل کنیم. این قسمت ها که نوشته VAR یعنی عرض این پاگردها که معنی وریشن متغیر هست، شما باید برای به دست آوردن این عدد برید توی نقشه‌های معماریتون و توی نقشه معماری ببینید باکس پله‌تون چند داده، یعنی عرض و طول پاگردها و طول و عرض خود رمپ های پله به شما چقدر داده. الان مطابق این نقشه که ما داریم و با توجه به نقشه معماریمون، عرض این رمپ پله و عرض پاگرد داده 1 متر و 20 سانتی متر. اگه عرض پله شما 1 و 20 باشه، عرض پاگرد هم حداقل باید به اندازه همون عرض پله‌تون باشه. وقتی متوجه شدیم که عرض این پله‌مون 1 و 20، طول این خامودها میتونیم به دست بیاریم. طول این خامودها که مساوی عرض پله است و دو تا کاور از دو طرفش کم میشه 1 و 20 منهای 10 سانت میشه 1 متر و 10. بعد هم دو سرش خم میشه که همون 12 برابر قطر میلگرده و طول این خامود رو اینجوری میتونیم به دست بیاریم. نکته خیلی مهمی که توی اجرای پله باید در نظر بگیریم اینجا هست. اگه دقت کنید این رمپی که تک پله ها میان بالا اینجا تموم شده و رمپ برگشتش تک پله از اینجا شروع میشه. یعنی اینجایی که رمپ وصل میشه به پاگرد و اینجایی که پاگرد وصل میشه به رمپ بعدی روبروی همدیگه نیستن، یه اختلافی دارن. این نکته باید خیلی مد نظرتون باشه، چون همونطوری که بهتون گفتم عرض پله ما 1 و 20 و عرض این پاگرده از اینجا تا اینجا 1 و 20 در نظر گرفته شده. منتها برای رمپ پایینی که میاد به این پاگرده، اینجا که پله تموم میشه خود این کف پله 30 سانت هست و این جمعاً با این میشه مساوی این قسمته، یعنی یه دونه تک پله جبران میکنه این فاصله رو. پس باید توی اجرا این نکته رو مد نظرمون باشه که این رمپی که وصل میشه به این پاگرده، طول این پاگرده کمتره و طول این پاگرده بیشتره که حالا توی فیلم کامل اینو متوجه خواهیم شد. معمولا ارتفاع هر کدوم از این تک پله ها 20 و کفشون 30 سانتی متره. این حالا حدودا، البته شما باید برید طبق نقشه خودتون و این تعداد رو به دست بیارید. و به طور معمول 8 تا تک پله اینجا داریم، 8 هم اینجا داریم که مجموعاً میشه 16 تا که میشه ارتفاع نهایی ما. ارتفاع تیری هم که قرار بود اجرا بشه تو مرحله ستون ها
کد ارتفاعش رو میتونیم توی نقشه به دست بیاریم و کد ارتفاع هر کدوم از این پله ها رو به ما توی طبقات داده. حالا میخوایم قالب بندی این پله رو توضیح بدم که ببینیم چجوری میتونه این پاگردها، این رمپ ها رو قالب بندی بکنیم. من اینجا توی نقشه اتوکد براتون قالب بندی پله رو کشیدم. این قسمت پاگرد طبقه است و اینجا ما از این رمپ میریم بالا، اینجا پاگرد میان طبقه و این رمپ که میریم برای طبقه بالایی. برای اینکه بتونیم اینو قالب بندی کنیم من میرم تو فضای سه‌بعدی که اینو کامل شما بتونید ببینید. میام اینجا پاگرد میان طبقه رو بهتون توضیح میدم. همونطوری که گفتم عرض این پاگرده 1.20، یعنی اگه من اینجا الان به شما بزنم این فاصله اینجا 1.20، عرض خود این پله هم 1.20. اگه من اینجا براتون بزنم میبینید که عرض این رمپ 1.20 و عرض این پاگرده هم 1.20 باید اجرا بشه طبق نقشه ما. برای شروع قالب بندی این پاگرد میان طبقه همونجوری که اینجا گفتم ارزش 1.20 ما میایم دو تا قالب 1/50 کنار همدیگه قرار میدیم. این دو تا قالبی که اینجا میبینید یعنی این قالب اولی و این دومی ارزششون 50 و طولشون 1 متره. همون قالب استاندار قالب فلزی هست که قالب های فلزی مدولار به صورت استاندار ارزششون 50 و طولشون 1 متره. خب این دو تا قالب میان کنار همدیگه قرار میگیرن. اینجا میشه 1 متر. بعد یک قالب 20 سانتی قرار میگیره که مجموع این عرض این پاگرده میشه 1 متر و 20. پس این قالب بعدی که اینجا میبینید عرضش 20. طولش چقدره؟ طولش رو 1.5 در نظر میگیریم. خب وقتی طول رو 1.5 در نظر میگیریم یه قالب 1 هم اینجا میذاریم، یعنی قالبی که اینجا هست 1 طولشه، ارزش هم 50. حالا مجموعاً این از اینجا تا اینجا میشه 1.5. اگه من این طول رو برای شما بزنم از اینجا تا اینجا 1.5. پس ما برای قالب بندی این قسمت 3 تا قالب 1/50 استفاده کردیم و یک قالب 20/1.5 استفاده کردیم. حالا میام این قسمت پاگرد رو قالب بندی میکنیم. این قسمت ما یک قالب 1/50 استفاده میکنیم برای اینجا و در این قسمت یک قالب 40/1 قرار میدیم، یعنی عرضش 40 و طولش 1 متره که این هم جزء قالب های مدولار فلزی هست. پس در نتیجه اینجا میشه چقدر؟ میشه 90 سانت. اگه من این طول رو بزنم اینجا ما 90 سانت داریم. الان اختلاف این قسمت که 1.20 با این قسمت که 90 سانته میشه 30 سانت. این همون اختلاف تک پله که قرار اینجا جبران کنه که توی نقشه به شما نشون دادم. برمیگردیم توی نقشه همونجوری که میبینید اینجا ما 1.20 گرفتیم قالب بندیشو و اینجا گرفتیم 90 و این 90 با این یه دونه تک پله که حدوداً 30 سانته میشه 1.20 و این دوتا با هم مساوی میشن. یعنی یه دونه تک پله بعدن که نازوکاری ها انجام میشه و تک پله ها اجرا میشه این طول رو جبران میکنه و این ارتفاع میشه روبروی این یکی ارتفاع که تک پله شروع میشه. این نکته خیلی مهمی برای قالب بندی پله ها هست. پس توی قالب بندی ما هم چیکار میکنیم؟ حالا اینجا ما یه قالب میخوایم با عرض 20 و طول 90. خب طول 90 و عرض 20 جزء قالب های فلزی مدولار نیست، یعنی ما همچین قالبی نداریم. منتها میام یه دونه قالب برش میدیم، یعنی قالب 20/1 و 10 سانت انتهاشو برش میدیم و میشه یه قالب 20/90 و اون یه دونه قالب رو اینجا قرار میدیم. حالا اینجا میشه 1 متر و 20 سانت. یعنی این قسمت الان شد 1.20/90 و این قسمت شد 120/150 یا 1.20/1.5 متر. عرض این رمپ چقدره؟ عرضش 1.20. پس از اینجا قالب دقیقا شروع میشه 1.20 چون مساوی همین 1.20 و این رمپ میاد پایین. اینجا یه قالب 1 قرار میگیره، یعنی قالبی که برای رمپ استفاده شده 1 و قالب کناریش 20 که جمع میشه 1.20 و عرض پله ما رو تشکیل میده. این 1.20 اینجا قرار میگیره،
اون مقداری که اینجا باقی میمونه چقدر میشه؟ میشه 30 سانت. یعنی از اینجا تا اینجا این میشه 30 سانت. اگه ما 1.20 رو از 1.50 کم کنیم اینجا 30 میمونه. این 30 سانت میشه چشم پله. اگه بریم تو قسمت تاپ اینجا ببینیم این 30 سانت میشه این قسمت که چشم پله ما هست و اینجا میشه 1.20 ارزش. حالا اگه این پاگرد میان طبقه رو نگاه کنیم اینجا 90 و اینجا 1.20 و این یه دونه پله بعدا اینجا جبران میشه که نهایتا طبق همون بند مقررات ملی ساختمان عرض این پاگرد در نهایت میشه مساوی عرض خود پله، یعنی 1.20 مساوی با 1.20 پاگرد. این حالته برای تمام طبقات تکرار میشه، یعنی اینجا وقتی میایم به طبقه قبل یا طبقه بعد باز به همین صورته. اینجا دقیقا عین همون قسمت بالا منتها برعکس دیگه. اینجا این میاد این قسمت قرار میگیره و این قسمت میاد اینجا، یعنی معکوس میشه چون پله ها رفت و برگشتیه. و وقتی در حالت تاپ من برم از بالا نگاه کنم اینجا اگر نگاه کنید دقیقا این پاگرده معکوس این پاگرده اجرا میشه. خب این میشه قالب بندی این پله ما. حالا اگه پله شما ارزش بیشتر بود، مثلا اینجا ما ارز 1.5 داشتیم، شما باید 30 سانت ازش کم کنید، یعنی میشه 1.20. این قسمت 1.20 اجرا کنید، یعنی تفاوت این قسمت و این قسمت پاگرده همون 30 سانته که باید اینو توی قالب بندی حتما مد نظر خودتون قرار بدیم. حالا بریم آرماتور بندی و قالب بندی این پله رو به صورت کامل ببینیم. ما از اینجا شروع میکنیم، یعنی ریشه های انتظاری که اینجا قرار دادیم از اینجا شروع میشه به قالب بندی و آرماتور بندی. این رمپ رو میریم ببینیم توی نیم طبقه و رمپ بعدی و این قسمت هم که به سقف میرسه، یعنی اینجا میشه سقف طبقه پایین و اینجا سقف طبقه بعدی.